है। दूसरी जानिब अफगानिस्तान में हालात के मामूल पर आने का दावा किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक कई दुकानें दोबारा खुल गई हैं और ट्रैफिक पुलिस अपनी पोस्टों पर वापस आ गए हैं। वहीं अफगानिस्तान में हालात के मामूल पर आने का दावा किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक कई दुकानें दोबारा खुल गई हैं और ट्रैफिक पुलिस अपनी पोस्टों पर वापस आ गए हैं। فعلا خود تا اکنون هیچ کدام مشکل نیست. کاروبار تجارت روان است. انشالله میبینیم دیگه هرچی که رضای الله باشه. کاروبار است دیگه، امنیت است. فعلا از امارات اسلامی رضاستیم. امنیت خوب است، مردم راحت است و کوشش دیگان کنن که هرچی مردم راحت‌تر باشه و اون قدم و یا آسوده است با ما. اینمی آرزو رو داریم که از مقامات خواهشمند هستیم دیگه جنگ جدال تفنگ بگذارن، بیادر فامیلی حاضر شوند به صلح، که صلح به مردم بتونه که به یک جوی مواجه زندگی آرامی فکر درست آرامی کنه در شهر افغانستان. कश्मीर से मुतल्लिक़ तालिबान का मुस्बत